سلام دوستای عزیزم، امیدوارم صبح برفیتون بخیر باشه. ماشاءالله. امروز 6 بهمن ماه اسفند، بهمن گیر کرد. امروز 6 بهمن ماه، ساعت حدود 10 و 18 دقیقه است. هواشناسی چند روزی گفت که دوشنبه رو یادم رفت، دوشنبه است. هواشناسی اعلام کرد که قرار برف بیاد، هشدار قرمز بالاترین سطح 1 متر 2 متر، هر کی چی گفت. ما لاهیجان بمونیم برای ولاگ برفی، دیدیم خبری نشد، حد 2-3 سانت هم نشست. امروز در من گفتیم دوشنبه آخرین روزه، شنبه که هوا صاف میشه. امروز آخرین صبح بلند شدیم دیدیم آستانه که نبود، انزلی و کیاشهر و شهرهای ساحلی دیدم بچه‌ها استوری گذاشتن که داره برف میاد. تصمیم گرفتیم بیایم کیاشهر یه برفی بگیریم، اگه فرصت شد جاده راه داد تا انزلی هم بریم، یه بلاگ برفی انزلی هم بگیریم. این که اومدیم آستانه دیدیم داره برف میزنه، یه رانندگی کوچیک هم تو آستانه گرفتیم برفی. تو کانال تو پلیلیست شهر آستانه میذارم براتون، از ابتدای این ولاگ انتهای اون ولاگ بود دیگه. الان داریم این به سمت بندر زیبای کیاشهر. البته از بندر بودنش فقط اسم خوشگلش مونده، اسم قدیمش هم بندر فرهناز بود، بعد انقلاب کردنش بندر کیاشهر. دور شهرهای قشنگ به نظرم مظلومه، چون خیلی قشنگه، شهر قشنگیه. اون پارک بوجا نمیدونم دیدین یا نه، میکنم تو خاورمیانه، من چیزی که خوندم خاورمیانه، حالا بگیم شاید اغراق باشه یا من اشتباه خوندم، تو ایران واقعا نظیر نداره، خیلی قشنگه اون پارک. من همون وضعیت بندر رو من یادم رفت ولاگ بگیرم، وضعیت بندرش هم زیاد جالب نیست، حداقلش میتونن اسکلر درست کنن برای مسافرها، مثلا برای بازدید، درست گردشگری، همونم اراده ای نیست درست کنن. یا مثلا یه دونه محله داره، محله است یا خونه است، مال روساست. فیلم خاتون اگه دیده باشی، این سریال خاتون، این بخشایش اونجا ساختن، خیلی قشنگه. اون اصلا بازدید ممنوعه. حالا با ادمین پیج کیاشهر صحبت کردم، گفت یه روز در سال مثل که حالا عید نوروز اونو باز میکنن، اون قراره به ما اطلاع بده که فرصت شد یه ولاگ هم اونجا بگیرم. واقعا قشنگه، خیلی باحاله. از جای دیدنی تو راه هم تونل جنگلی صفرا بسته است. اگه من تابلوشو دیدم بهتون نشون میدم. آروم میری، حالا خب شاید دقت کنید. ولاگشو گذاشتم تو کانال. تونل جنگلی صفرا بسته سرچ کنی میاد. مال بهار هم هست. یعنی یه چیز گیسوم تالش کوچیک شده. ولاگ بازار ماهی فروشان دستک روستاییه، اسم دستک روستایی، ما خودم تو شهر. بازار ماهی فروشان همه جزء کیاشهره. کیاشهر تو همسایگی آستانه اشرفیه، زیبا کنار رشت و چاف لنگرود. بندر کیاشهر جزء آستانه اشرفی است، جزء آستانه اشرفی است. بازار هفتگیش هم روش چهارشنبه است. بازار ولاگ بازارش هم گذاشتم، بازار قشنگ و بزرگی. پل چوبی و ساحل بندر کیاشهر هم معروفه، ولاگ اونم گذاشتم کانال. اونم قشنگ، جای دیدنیشه. بازار ماهی فروشانش هم فعاله. رانندگی تو این جاده رو تو هوای صاف هم گذاشتم، کانال هست. تقریبا از جاده‌های گیلان خیلی ما ولاگ گذاشتیم، چون آهنگ میذاشتیم روش، ما اطلاعات نداشت، به حال ما تجربه نداشتیم. دوستانم
اشاره زیاد نکرده بودن، مثلا صحبت کنی رو ویدیو توضیح بدی خورده قشنگتره و هم مفیدتره، هم خودمون لذت میبریم هم دوستان دیگه اجرا کردیم و ما تو رانندگی خود اعصاب نداری، غر میزنیم خود آروم میشیم. دوستان روزای برفی بارونی اومدین شمال مثلا هر جا خواهشاً این چراغاتون رو روشن بذارید، خدا پول برق نمیاد براتون، یه حادثه جلوگیری بشه. تشخیص ماشینی که چراغ داره، آینه ما ولو صافه، الان پارکینگ بود ماشین بود پارک بوده داره در میاد، دقت نمیکنه به آینه‌اش، چراغ روشن میشه یه نیم نگاه میکنه یه چراغی اونجا سوسو میکنه، میبینه به حال ترمز میکنه احتیاط میکنه، ماشین همجوری میاد. یه تصادف هم کمتر زندگی میکنه. خدا رو شکر امروز همه رعایت میکنن، نمیذارم ما غر بزنیم، انشالله که همیشه رعایت. راهداری های شهرهای اطراف من داشتم لایجا می اومدم دیدم ماشیناشون دارن میفرستن این سمتی، مواجهه ستاد بحران یه کاری داری میکنه. این چاله ها معمولا با سرعت نرین اگه تجربه ندارین، مخصوصا نزدیک بولوار وقتی بارون میزنه. حالا من مازندران زیاد رفت آمد میکنم، زمستونا مخصوصا این کسایی که آشنا نیستن جاده ها کنار بولوار با سرعت میرن، آب معمولا کنار بولوار جمع میشه، مخصوصا جاده های اصلی مثلا با سرعت میره. اگه پرایدی یا ماشین دیگه پر سبک باشه قشنگ میکشه میزنه به بولوار. یعنی ما زمستون داریم از این سم میایم کلی ماشین، حالا کلی نه تو خوردم به بولوار به خاطر همین جریان. حد امکان تو زمستون از این گوشه برین یا اگه اونجا میرین یواش برین، چاله دیدین ترمز کنین، ماشینای دیگه دقت کنید، تجربه دارم. این صفرا بسته بزرگ دیدین تابلوشو، خدا بیامرزه، این کنار این اسمشون دقت نکردم، کنار همینه. این کاش میرفتم جاده برفیش هم میگیره، اگه من موقع برگشت ولی اومدم براتون میگیره. روزهای برفی توضیح بدم، ببخشید من تجربه همو میگم، شاید یه نفر حالا ندونه، جاده‌های فرعی رو سعی کنید نرین، برف زده ساعت اولیه، روز اولیه نرین. معمولا جاده‌های فرعی رو یه خورده دیرتر باز میکنن، یا چون ماشین کم میره جاده سرتره، دستیاره برید. الان اینجا میبینید ماشین رفته، اینجا لودر هم آماده هست، یه خورده چیز باشه جاده رو باز میکنن. ماشین اینجا خیلی برف زده. دیشب من ولاگ چیز رو گذاشتم، دیشب ولاگ فومن برفی رو گذاشتم، چند روز پیش سوم سرا رو گذاشتم، دوست داشتین اون رو هم نگاه کنید، به برف کیلان علاقه دارید. شاید اینجا تابلو دقت نکردم، کباب متری معروفه اینجا، دستک کبابایی که مثلا طولش یه با یکی از کبابی‌ها صحبت کنیم، میریم یه ولاگ هم اینجا بگیریم. اگه خواستیم چی کنید به این تابلوی کباب متری اینا دقت کنید، خوشمزه است، تجربه مزه خاصی منظورم نمیده، این حجمش آدم میبینه و آتیش زغالی کیف کنه. مزهش منظور بود کباب متفاوتی نیست، مثل کباب لاری، مثل کباب ترش،
حجمش بیشتر مهمه. معمولا قیمتشون هم مناسب تره. من کبابی اینجا کیلویی هم میدن. شما من آخرین بار دیدم فکر کنم کیلویی 750 دیدم. شما اونجا میری میگه آقا من 1 کیلو کباب میخوام، مثلا 750 تومان بهتون 1 کیلو کباب آماده شده. اگه مثلا 2-3 نفر هستین خواستین یه خورده مثلا صرفه تر باشه یا مثلا حساب کار دستتون باشه کباب کیلویی هم بگیریم بهتر. الان سینی کباب کوچیک دارن اینجا به این تاریخ ها مثلا 310 تومان. یه سی کباب و دورچین و یه نفر سیر میشه، ما سیر میشه. خب باشگاه سوارکاری بود اون لای من بالا خودم ندیدم. معمولا الان من سرعت 50 تا دارم میرم، معمولا اینجا رو میگه 80 90 تا 80 تا میریم. خلوتیه معمولا. اینقدر برف اومده، جای ارتفاع خیلی برف اومده. هم دیلمان هم ما تا رادارخونه رفتیم از نیم متر اونجا برف. ما ترسیدیم بالاتر بریم شل میشد، ما لجیشخ نداشتیم ترسیدیم چون جاده شیب داره اینا و ما تجربه زیاد نداریم. دیلمان نزدیک 1 متر باید اومده باشه چون اونجا خیلی مده تا دیلمان رادارخونه. حداقل 10 کیلومتر تا خود اسپیلی و اینا راهه. تقریبا آفتاب دیر داشت در میان من داشتم راه میافتادم. صدات باران گفته بود که سنگر و رشت و لایجان مرکز بارش و اینا. بیستان هم ننشست، روستاهای اطراف نشسته بود سرچشمه و خود شهر مرکز شهر این نشون داد رفت. این کنار من زمین شالیه احتمال زیاد آب گرفته بعد روش هم برف نشسته کار یخ خیلی خوشگله. بنزین تعطیل. دوستان داشتم میرفتن سر کار رستم آباد و اینا استوری گذاشته بودن چند تا ماشین خورده بودن به همونجا. دیروز حالا برف میزد صبح یخ زد احتمال زیاد ماشینا سر خوردن زدن به هم دیگه. تو چیزی که من دیدم بیشترشون 206 و 207 بودن. خدا یه خورده احتیاط کنیم تو 40-50 تا سرعت سر بخوریم باز یه خورده آروم. خیلی ماشیناشون داغون شده بود. یکیشون شاسی بودن شاسی چینی ها. برفی لذت ببرید دیگه عجله کنید. درختایی که کنار جاده میبینین همشون صنوبر یا تبریزی هستند. تا شما طرف سومه سرا میرید درخت‌ها بیشترن. چند سالی مد شده دیگه چون این واردات چوب قبلا کنم من ترکیه و مرا انجام میشد. آذربایجان خب دلار رفته بالا مردم تولیدشون بهتره.
براشون به صرفه تره. خیلی زمین شالی و بیجا رو میگیرن، خوش میکنن، تبریزی میکنن. یکی 2 سال زحمت داره، بعدش محکم شد که بقیهش سوده دیگه. الان برنج این تاریخ 150 تا 200 تومنه، 200,000 تومن. باور کنید همین الان مثلا 200,000 تومن هم گرچه زور از دست کشاورز زود در آورده، یعنی کشاورز همه رو فروخته، حالا درم نیاوردن، بدهی داشته، بهام زندگی جوریه، خرج میکرد، خرج رو میداد. اون موقع 80 تومن بود، 90 تومن، یهو مثلا 2 برابر شده. یعنی 170 80 تومن. الان کشاورز هم بخواد بفروشه، محسن آباد پایین بود، کشاورز بخواد بفروشه واقعا نمیصرفه. یعنی شما باید آشنایی، یه فامیلی یا خودتون برنج بکارید، ببین چقدر دردسر داره. از بحث آب و بارون بزنه و کارگر پیدا بشه. کارگر فکر کنم مثلا 700 800 یه تومن نبود. کارگر پیدا بشه، پولش نقد میخواد، دزد نبره، بارون نزنه، آفت نزنه، آخر سر تو بازار قیمت پایینش، بعد یارو مثلا نقدم نمیخره، مثلا یه حجم برنج میاد تو بازار، قیمت میاد پایین، هم تقاضا کم میشه دیگه، برنج رو دستش میمونه. نمیصرفه واسه شون سنابن. الان فکر کنم این 5مین لودری بود ما تو این مسیر دیدیم، راداری ها آمادن، روشن نوشته ستاد بحران، شهرداری بندر کیاشر. جا برف دیگه وایساد، جاده برفی با لذت ببرید. گفتم تا فردا دوباره میزنه، یعنی تا فردا صبح سامانه هست. کیاشر فکر کنم نوشته تاریخ خاویار خزر. بله خودش. خیلی وقت نیومدم این سمتی، باشه یادم. بلاگ رانندگی تو کیاشر هم میگیرم، جدا میذارم، دوستان سرچ کنم راحت تر باشه. همین بلاگ چون میره انتهای اون بلاگ ممکنه بازی پول نخوره، مثلا تا اونجا نبینم دست بدین. رانندگی توشو یه بلاگ جدا میذارم. شاید هم مثلا پل چوبی هم یه قدم میزدم، تا سوالش خیلی دوره، رفته باشین از دریا عصبی کرده، سوال خیلی دور شده، پل چوبیشو میذارم براتون برف اگه باز باشه اجازه بدن.
تمومش میکنین. ولاگ جدا امیدوارم که از این مسیر، از این ولاگ لذت برده باشین. ببخشید توضیحات اطلاعاتی که داشتم من خدمتتون گفتم، حالا شاید این بخشش هم حالا اشتباه بود، چیزی که من مطالعه کردم و گفتم. این دست چپمون میره زیبا کنار انزلی کمربندیه، پارک بوجاق و اینا، تابلوشو که بتونید ببینید مستقیما میره داخل شهر. امیدوارم که از این ولاگ لذت برده باشید. ولاگ داخل شهرش هم جدا میذارم، دوست داشتین نگاه کنید. لایک و حمایت و کامنت هم فراموش نشه.